سلام بچه‌ها، خوش اومدین یه بار دیگه به پادکست ما. البته این پادکست نیست، استایل موشبیه پادکسته، ولی خاطره بازی دوران مدرسه، مخصوصا دوران ابتدایی راهنمایی، چون پیشنهادش از طرف میلاد بود. خیلی به نظر من جالب و خنده‌دار بود، چون که با خودمون وقتی بین خودمون درباره‌اش صحبت می‌کنیم به قدری غش آور این خاطرات که گفتیم یه بارم با شما این موضوع در میون بذاریم. آره واقعا هیچ ربطی به پادکست نداره. می‌خوایم بشینیم خاطرات دوران مدرسه رو تعریف کنیم. بچه‌های در 60 70 دقیقاً یادشون میاد. همه خاطرات چیز داریم، خوب و بد مشترکی با هم دیگه داریم. خوب و بد زیاد داریم. آره. من هم خوب دارم هم بد، ولی خب بعد از یه مدت فکر کنم خیلی‌ها موفق شدن خاطرات بعدشون هم تبدیل بکنن به خاطرات خنده‌دار و شیرین اینا، ولی من همه رو تبدیل کردم به خاطرات خوب شیرین. همه خاطرات زندگیم خاطرات من خوبیه. نتونستم با تمام مثلا آدم‌هایی که توی دوران مثلا نوجوانی، حالا جوونی فلان مشکل داشتی، حالا هر چی، دوست بودی، دشمن بودی، هر چی بودید، اینا همه برام الان خاطرات جذاب و خنده‌داری شده که خیلی شیرین. آره خیلی شیرین نگاه. میدونی اینا یه چیزیه، یه جوریه که تو این مشکلات رو وقتی توی خودت حل میکنی دیگه به عنوان یه مشکل بهش نگاه نمیکنی و برات جذاب میشه دیگه، برات به اون چیزا میخندی. شنیدی میگن که آقا یه روزی بشینیم به این داستانهایی که سرمون افتاده، اتفاقاتی که برامون افتاده بشینیم بخندیم. معمولا هم تو زمانی که اتفاقات بد واسادم میافتادم به این موضوع فکر میکنم. آره من الان به خیلی از خاطرهای قبلیم دارم میخندم و امیدوارم که به چیزایی هم که بعدن داره الان اتفاق میفته بعدن بتونم بخندم. قطعا هم اتفاق میفته با این روحیه مثبتی که داری، این چیزا از تو شناخته شده است. ولی خب اولین چیزی که خیلی خنده داره همیشه به ذهنت میرسه از اون دوران کیه؟ و حدودا اگه سالش رو هم بگی شاید واقعا سالش رو هم بتونی درگیر این خاطره بکنی. ببین سالش رو یادم نمیاد، مثلا فکر کن مدرسه بودیم دیگه، دوران کودکی بودیم. حالا اون زمان 5 کلاس اول ابتدایی بود، 3 کلاس راهنمایی بود، آفرین، 3 کلاس دبیرستان بود و یه پیش دانشگاه. آره. که قبلش فکر کنم 4 کلاسه بود قبل از ما که میشدن نظام قدیم به اصطلاح. آره اونا همیشه پوز میدادن. آره. نظام قدیم شما برید. همیشه ادعاشون این بود که ما سوادمون بیشتر از شماست. سیستم چون عوض شد سواد بچه‌ها اومد پایین. خیلی عجیبه اون زمان. آره بعد یه چیزی که خیلی الان دارم بهش فکر میکنم واسم نوستالژیه، ولی هنوز درکش واسم سخته که چجوری این دوران رو گذروندیم، این بود که مدرسه ها مخصوصا دوران ابتدایی 2 ترم امتحانی نبود، سلسی بود. آره یعنی ما 3 بار باید تو کل سال امتحان میدادیم که برسیم به پایان. چرا اینجوری بود؟ نمیدونم، سیستم قدیمی بود ولی خیلی به درد نخور بود. ولی من احساس میکنم واقعا نمیتونستیم نفس بکشیم، یعنی تکون میخوردیم میرسیدیم به قسمت سلس اول، سلس دوم، سلس سوم. تمام کابوس بود اینا، امتحانای نهایی اصلا یه چیز عجیب و غریب. چقدر من تقلب نوشتم. آره همین کار کردیم، تقلب می نوشتیم مثلا تو دست و پامون می نوشتیم فلا اینا. ولی خب یه سریاشون هم متوجه می شدن بعد کتکی می زدن. آره زمان ما کتک زدن بود. الان نمیدونم چه جوریه، الان بعید میدونم اون بچه هایی که اون موقع دانش آموز بودن یا مثلا چیز بودن یکم بزرگتر بودن الان همسن، یعنی منظورم اینجوری بهت بگم همسن و سالای ما، همکلاسی های ما الان شدن معلمای مثلا بچهای، یا خودشون الان پدر مادرای بچه‌هایی ان که آره. تو این دوران تو ابتدایی راهنمایی خیلی فرق داره. بعد اصلا من نگاه میکنم یه سری حالا به نظرت عقب موندیم که این اتفاق افتاده؟ نه ما عقب نموندیم. چرا باید عقب بمونیم؟ خیلی کارهای دیگه کردیم که اونا نکردن. نه خب اونا معلم شدن، خب چه ربطی به ما داره؟ نه حالا لازم هم نیست معلم شده باشن، ولی منظورم اینه که اونا الان بچه‌هایی ممکنه داشته باشن که ابتدایی ان ولی ما اصلا اونا رو نداریم. راست میگی، آفرین. نه من به عقب موندیم بهش نگاه نمی‌کنم، ما آزاد موندیم. آره واسه داره چجوری به قضیه نگاه بکنم. من که هیچ وقت حس پشیمونی ندارم، چون که نه تو فکر کن الان من یا تو یا مثلا جفتمون بچه‌ای داشتیم که کلاس اول ابتدایی بود. آره اصلا درکش واسم سخت بود.
من اگه بچه داشتم الان باید فکر کنم 16 سالش میشد. 16 سالش میشد. الان یه نفر نشسته و بغل من بزرگ به من میگه 16 ساله بابا من اصلا نمیخوره به آقا. چجوری با این موضوع پاشو برو بیرون، برو بیرون. این مردی که کیه؟ چجوری با این موضوع کنار می‌اومدی؟ من کنار نمیومدم، میگفتم برو بر خودت زندگی کن. بچه حال میکرد عجب بابایی دارم، پرتم کرد بیرون. برو بر خودت زندگی کن. نه نمیدونم والا چجوریه. تو چه خاطراتی داری تو مدرسه؟ ساندویچ اینا چیز کرده بودی؟ بوفه داشتید شما هم؟ ببین دارم سعی میکنم یه سبکی این خاطرات رو تعریف بکنم. آره. که یه شخصی یا اشخاصی که دارن گوش میدن بعدن احساس نکنه که بهشون توهین شده. چون که اگه بخوام واقعیت قضیه رو تعریف بکنم، من و بقیه همکلاسیام کسایی بودیم که بهشون داشت توهین و ظلم میشد. الان اگه یه جوری تعریفش بکنم شنونده احساس میکنه که من دارم بهش توهین میکنم. میگیری چی میگم؟ آره. خب هممون یه تایمی یه شخصی تو مدرسه کار میکرد به اسم بابای مدرسه. چرا بهش میگفتن بابای مدرسه؟ بیچاره خیلی آدم. چرا باید بهش بگی بابای مدرسه؟ نمیدونم، بنده خدا هاوس مایستر اونجا بودش. خیلی عجیب بود. ببین ما همین شخص بابای مدرسه مسئول بوفه هم بود دیگه. آره. بوفه مدرسه پسرونه فکر میکنم یه چیزی تو مایه‌های رسوندن غذاهای کمک‌های انسانی به مناطق جنگ زده است. هر زنگ تفریح این بچه‌ها رو سر کول هم دیگه دعوا و هر کی زودتر غذا رو میگیره و دستش میقاپیدن و خیلی عجیب غریب بود. از این چیزا بودش، نون بلوکیا بودش. نون بلوکیا خوشمزه قدیمی. آره. قسمت عجیبش میدونی کجا بود؟ به ما واقعا اصلا هنوز نمیتونم درک بکنم چی جوری به یه بچه‌ای که تو مقطع ابتدایی با اون سن کم، آره، تو سن رشد و نیاز به اینه که غذای خوب بخوره، سرویس خوبی بگیره، این نون بلوکیا رو میفروختن به اضافه نوشابه. نوشابه زرد یا مشکی. یعنی تو فکر کن یه دست این نون بلوکیا بود، یه دست نوشابه اینجوری میخواد. چی توشه؟ این که پر از قنده، اونم نون خالیه. اصلا که چرا باید نوشابه اجازه داشتن بچه‌ها بخورن؟ نمیدونم. این همه اکتیو هستن، یه عالمه شکرم به وارد بدنشون بکنن، بعد یه ناظم بیاد اون بالا واسه بگه آقای فلانی بیا پایین، سر صدا نکن. بعد قسمت عجیبش میدونی چی بود؟ ما که داشتیم تو سر کول هم دیگه میپریدیم که هر کی این غذا رو بخره. آره. یهو میدیدیم که یه کارمند دیگه ای از همون مدرسه با یه سبد پر از ظرفایی که معلوم بود که دیزی خریدن، آره، میبردن دفتر برای معلما و مدیر و با پیاز. آره میشستن واسه خودشون دیزی میخوردن و خیلی عجیب بود. این وسط بچه‌ها خب اون موقع چجوری بگم، بچه‌ها که اصلا خودشون متوجه نبودن دارن چی کار میکنن، بیشتر هدفشون این بود که با هم دیگه تفریح کنن. همین که حتی موقع خرید غذا با هم دارن وقت میگذرونن و شیطنت میکنن، داشتن زندگی میکردن. ولی آخه فقط غذا رو میخریدن این بچه‌ها، اصلا به خودشون دستشون نمیرسید. مخصوصا اینایی که غذا رو از خونه آورده بودن، یادت تا از کیفشون در میآوردن یکی از اون بالا میقاپید میرفت. آقا یه سری چیزا بودن، یه سری بچه‌ها بودن اینا مثل گرگ دور بوفه میچرخیدن. بنده خدا مثل گرگ دور بوفه میچرخیدن تا یکی دستش، این بوفه هم یه جوری بود مثل شبیه زندان بود. این پنجره‌اش دزدگیرای فلزی گذاشته. آره. نگاه مثلا بچه‌ها می‌خواستن چیکار کنن؟ پولو میدادی اینجوری، پولو دستتو میبردی تو، پولو میدادی، ساندویچو میگرفتی، اون نون بلوکی کوچولو دستت که میومد بیرون هیچی نبود، همون چیزی بود که کف دستت مونده بود. کف دستت. اونم یکی میومد اینجوری چشاش این گربه اینجوری میکرد، مجبور بودی اونم بدی. یکی از این ور میقاپید، یکی از اون ور میقاپید. شاید بعضیاش نه بالا آویزون میکردن خودشونو ور میداشتن اون بالا. خلاصه اینا بودش که اون مدرسه رو شیرین کرده بود. تو کاری کردی تو مدرسه شیطونی خاصی کردی؟ من یه دوستی دارم، حالا بنا به شرایط سالهای گذشته و زندگی‌های شخصی و اینا یه تایمی نتونستم باش ارتباط برقرار بکنم. ببین این دوستم اسمش مهرانه. آره. اگه میبینی سلام، خیلی دارم برات تنگ شده. من با این دوستم روز اول مدرسه آشنا شدم، روز اول کلاس اول ابتدایی. آره. و چجوری با هم آشنا شدیم؟ ما با هم دعوا کردیم. آها. بعد خیلی مسخره بود واقعا. با مهران اولین روز دعوا کردی؟ آره. نمیدونم
ببین اصلا نمیدونم چه اتفاقی افتاد، فقط این صحنه رو یادمه که مهران جلوم وایساده بود با مشت، البته بچه دیگه، بچه آره، با مشت ابتدایی گذاشت تو شکم من، بعد منم همینو آوردم تو صورتش. خیلی آروم البته بچگونه. بعد نازم که توی حیاط بود، توی زنگ تفریح یه دیواری بود، دیوار مجازات بود به اصطلاح توی مدرسه. آره. ما رو از اینکه توی زنگ تفریح بدویم این ور اون ور با دوستامون حرف بزنیم و غیره محروم میکرد. مثلا میگفتش که آقای فلانی برو کنار دیوار وایسا، آی فردیس برو کنار دیوار وایسا. توی 1 رو 20 دقیقه‌ای که فکر میکنم زنگ تفریح بود، من باید مثل کاغذ دیواری اینجوری وای میسادم کنار دیوار تا زنگ تفریح تموم شه، زنگو بزنم من برم کلاس. آره. یعنی این تنبیهی بود که تو زنگ تفریح اتفاق میافتاد. قسمت خنده‌دارش اینجا بود که من که رفتم بعد از اینکه میدویدیم زیاد توی حیاط، لازم بهمون گفتش که برو کنار دیوار وایسا، دیدم مهرانم، البته نمیدونستم، نمیشناختمش، قبل از من شیطنت کرده بوده و تنبیه شده بوده کنار دیوار وایساده بوده. بعد که من رفتم کنار دیوار، چرا بعد بچه اول دبستان دوم دبستان رو بخوان تنبیه کنن؟ اونم تو زنگ تفریح. آره چرا؟ نمیفهمم. آقایونی که دارید میشنوید، دارید میبینید، آقایون ناظما، معلما، دستتون درد نکنه، به ما آموزش دادید، واقعا خیلی ممنونم ازتون، دستتون رو میبوسم. معلمای عزیزمون، هیچ وقت یادم نمیره مهربونیایی که کردید، ولی واقعا این روش تدریسی که شما انجام دادید درست نبوده. الان میگه اگه درست نبوده این شدی، حالا درست بود چی میشدی؟ نه دستتون در نکنه، ولی واقعا تنبیه‌های خیلی زیادی انجام میدادید که ما الان خیلی هاشون رو نمیبینیم، اصلا 99%شون نیست، محو شده اصلا. خدا رو شکر، خدا رو شکر واقعا، چون واقعا خیلی روک بگم اصلا انسانی نبود. من اصلا نمیخوام برم تو دل این قضیه چون سفره دلم وا میشه. آره. ولی اصلا نمیخوام برم. من رفتم کنار دیوار وایسادم، مهران قبل از من به اون دیوار تکیه داده بود. بعد مثل این فیلم‌های سریال فرار از زندان بود. آره. من که رفتم کنار دیوار تکیه دادم، یعنی کنار مهران وایسادم، مهران یه نگاهی به من که گفت تو رو هم گرفتن. خیلی خنده دار بود. گفتم آره تو چی کار کردی؟ گفت هیچ نمیدونم فلان. یه جر و بحثی با هم اونجا کردیم، حالت شیطنت بچگونه، یه زد و خورد کوتاهی شد، دوباره توی تنبیه شدیم. ای بابا. و یادم نمیره از اون روز به بعد ما اصلا کانکت شدیم به هم دیگه. و من هنوز باش دوستم. خب سلام میکنم منم به مهران. چطوری مهران؟ خوبی؟ این مهران تقریبا میتونم بگم، البته یکی دو نفر دیگه هم هستن، ولی قدیمی ترین دوستمه که باهاش خیلی هم ارتباط داشتم. یعنی واقعا واسه من دوستی باهاش خیلی خیلی ارزش داشت و داره، خیلی قشنگ بود. آره ما تو تایم میرفتیم مدرسه، یعنی اون دهه 70. آره منظورم از دهه 70 سالهای بین 70 تا 79 که ببین خرابکاری بچه‌ها تو مدرسه واقعا خرابکاری بود. یعنی یه بلاهایی سر معلم همکلاسیاشون یا مدرسه می آوردن که واقعا احساس می‌کردی توی منطقه جنگی اسیر شده بودن و داشتن یه راه فراری پیدا می‌کردن که از اونجا بزنن بیرون. بخاری‌ها رو تو زمستون بخاری‌ها رو تو زمستون با آب مقطر منفجر می‌کردن. آره. این پنبه هایی که توی صندلی‌های معلم‌ها بود، ما که رو صندلی چوبی میشستیم، یادته که نیمکتای یه وجبی بود که 3 نفر میچپیدن توش. عکسشو بذارم یه بار که من همیشه این بغل بودم، اینجوری یه وری میشستم، دستمم مینداختم رو میز عقبی. وای خدا. آره چقدرم دعوا میشد اونجا. آره. یا مثلا با بغل دستت که میگفت دستتو تو مرز من نیار. آره دستت من رزرو کرده بودم، میز عقبیه رو میزش مال من بود، میز خودم هم مال من بود. ما رو اون صندلیای زمخت و سفت و چوبی میشستیم. صندلی معلمامون زمان ابری بود، مثلا تکیه میدادن میشستن روش. اون ابرا رو بچه‌ها بعضی موقع دونه دونه میکندن مینداختن تو بخاری، آتیش میگرفت. وای چه اتفاقات خطرناکی. من میز جلویی معیار بود دیگه، بهت گفتم. میز جلویی این هم همین مثل مهران که از کلاس اول باد بوده، معیارم همینجوری با ما هستش. عکسشو حالا دارم، یه موقعی چیز میکنم میذارم. بعد می نوشتش، این دست خطش هم خیلی بد بود. خرچنگ قورباغه می نوشت. بعد
مثلا من اینجوری با مداد اینا میزدم اینجوری پهلوش، میگفتم برسون دیگه ببینم آره چی مینویسی. وای چقدر بد بود، کنار کسی میشستی که دست خطش بد بود و تو هم ازش تقلب میخواستی. تقلب میخواستم، بعد میگفتم ببینم چی داری مینویسی تو، یه سره داری مینویسی. بعد اینجوری میزدم پهلوشو سوراخ میکردم، بنده خدا این پهلوهاش اینجا سوراخ شد، سرویسش کرده بودم. بعد بزرگ شدیم انتقام گرفتش، بزرگ شدیم میومد میزد پهلو من، میگفت تو بچگی خیلی منو زدی تو پهلو دیگه. خلاصه بعد اینجوری میکرد بیا ببین چی نوشتم، قاطی میکرد. بعد نگاه میکردم میدم هیچی نمیفهمم، همش خرچنگ قورباغه. یه دونه دیگه هم میزدم تو سرش. وای اینقدر خندیدیم. منو یه بار چیکار کردن، انداختن بیرون، خیلی شلوغ میکردم، بعد شیطنت زیاد میکردم، من از کلاس انداختم بیرون، اخراج کردن. آقا چیکار کردم، منم یه دسته کلید تو خونه داشتم، بابام هرچی کلید اینا پیدا میکرد اضافی داشت فلان اینا، میومد یه دسته کلید بود اضافه میکرد به اون. میگفتش که چه میدونم یه روزی استفاده میشه، به درمون میخوره، معلوم نیست سال برای چیه. دیدی که قدیم اینجوری بود مبادا. که یه میخ پیدا میکردن تو یه جعبه‌ای بود که مینداختن تو اون جعبه، هیچ وقت اون روز نمیومد. آفرین. من یه روز این دسته کلیدو بردم با خودم مدرسه، طبق معمول وقتی منو انداختم بیرون چیکار کردم، اومدم این بابای مدرسه هم نبود، بعد چیکار کردم اومدم کلید انداختم در مدرسه، در به اون بزرگی آهنی، خب قفل میکردن این درو، زندان چیز خیلی بود. عجیب بود اصلا در نداره اینجا. البته از بس بچه‌ها فرار میکردن از مدرسه یا آره بگم دیر می اومدن، اینا میخواستن تحت کنترل داشته باشن همه چیزو. خب این دیر اومدن و شما میتونی با حضور غیاب یا چیز دیگه در بیاری. اصلا دیر که اصلا این کنترل کردنشون تو ابتدایی ترین حالت ممکن بود. آره یعنی اصلا کوچکترین زحمتی نمیدادن به خودشون، در رو میبستن یا به پنجره های طبقات همکف مدرسه دزگیر زده بودن این زندانی. آره چرا این کاره واقعا من نمیفهمم. در به اون بزرگی به اون آهنی رو آقا من کلیدا رو انداختم، یکیش در مدرسه رو قفلش رو باز کرد. شاکلید بود. خورد دیگه، بعضیاش میخوره. یکیش قبلا هم این قفلای معمولی بودن، از این قفلای چیز نبودن که بزنن. باز کرد و آقا در مدرسه رو باز کردم، زنگ تفریح بود، بچه‌ها اومدن پایین، در مدرسه رو باز کردم کمپلت، گفتم تعطیله. همه رفتن، کل مدرسه رفتن، آتیش کشیده. منم فرار. فردا روزش دوباره کشیدنم کنار، فهمیده بودن کار من بوده، حالا معلوم نیست کی منو فروخته بودش. کشیدنم کنار و گفتن آقا اولیاتو بیاری و فلان و اینا. ما هم که خب اولیای هر کسی می اومد مدرسه کسر شرم بودش براش، اصلا نباید وارد مدرسه می شدن، مخصوصا مادر. تو مدرسه پسرونه اصلا نباید مادرت وارد می شد. نه خیلی زایه بود، نمیدونم هیچ مشکلی نداشت ولی احساس چیزی خجالت آور می شدن بچه‌ها. بعد چیکار کردیم، یه نفر رو به عنوان اولیای خودمون، نمیدونم بیرون یه کاری بودش، بعد گرفتیم به عنوان، گفتیم بیا به عنوان اولیای ما مدرسه، اومدش خودش رو به عنوان اولیای ما معرفی کرد و کار مشابه ما هم کرد. آره کار چیز کرد، راه انداخت کارو. خیلی باحال بود. شما هم معلم ورزش داشتید؟ چیز بودش بیکار بودم میشه از این تیپ معلم ورزشایی که گرم کن یه دست میپوشیدن تا میکردن زیرشو میداختن زیر شکم. بیکارترین آدم ممکن معلم ورزش بود. حرفش این بوده بدوین. چرا من باید بدوم دنباله یه چی دور یه زمینی که سیمان بود، تپ و چاله داشت، اصلا صاف نبود. آخه با یه دکور و با یه چیزی پرستیژ و نمیدونم اینجوری دبدب و کبکبه‌ای می اومد در اتاق ورزش رو وا میکرد. یه نفر از اون بچه‌ها که سطل یا یه تور پل از توپ هم داشتن، یادته؟ آره همونو ول می‌کردن. نه اون یه نفری که عزیز بود مثلا اینا رو میآورد، چیز بود، میرفت کمک میکرد من اینا رو بیارم. سلام میکنم خدمت ببینم چی شدی امروز. درن الان چی کار میکنی؟ کجایی؟ وای احساس کرد دست راست رئیس مافیاست، کریستیانو رونالدوه. بعد اینا رو برمی‌داشت میآوردش قل میداد وسط و تمام. آره
یه سری آدم از اون ور حمله میکردن به توپ، یه سری 2 نفر کلا عزیز این معلما بودن. آره. خیلی عجیب بود. نمیدونم چه ارتباطاتی پشتش بود. نمیدونم. یه سری چی شد اینم بهت بگم. ما یه ناظم داشتیم، یه مدیر داشتیم. اینا جفت پسراش توی کلاس ما بودن. ما شما هم این شرایط داشتین؟ آره جفت پسراش توی کلاس ما بودن. بعد آقا اینا بچهای زرنگ و واقعا بچهای درس خونی بودن. یکی شبیه بنجامین باتون بود. پیریا جب بچگیاش که شبیه پیریاش بود. پسرای خیلی خوبی بودن، واقعا بچهای خوبی بودن. بعد هیچ آزار و اذیتی نداشتن، هیچ کاری نداشتن. آقا یه روز زد من اینا باباهاشون منو سرویس کرده بودن. هر روز من از پدر اینا کتک میخوردم که میشدن ناظم و مدیر ما. یه روز زد مبصر شدم من. آقا روز موعود فرا رسید شدم مبصر کلاس شدم. گفتم من پدر شما رو در میارم. اسم اینا رو می نوشتم هر روز از بعد. خلاصه معلمم می اومد سر اینا یه چیزی میگفت، قاطی میکرد یا مثلا فلان میکرد، میگفتم اینجوری کرده. خلاصه دهن اینا سرویس کردم دیگه. بعدش اینا رفته بودن شکایت کرده بودن به پدراشون که آقا مثلا میلاد پوست ما رو کنده اینجوری. بعد اومدم من از مبصری انداختن. از پست دولتی عزل شدم من. یعنی اونجا اولین تجربه پارتی بازی که به خلاف به چی میگن به ضرر تو تموم شد و تجربه کردی. آره قشنگ پارتی بازی پوست منو کنده. منم میدونستم این اتفاق میفته. گفتم بذار استفادهمو بکنم، بذار زهرمو بریزم. کار خوبی کردی. گفتم بذار. ولی بچهای خیلی خوبی بودن، ازشون واقعا من عذرخواهی میکنم. نمیدونم الان چی کار میکنن، کجان، هیچ ارتباطی باهاشون ندارم. امیدوارم این ویدیو باعث بشه یه ارتباطات قدیممون رو دوباره پیدا کنیم. امیدوارم همیشه تنشون سالم باشه، حالشون خوب باشه. واقعا خب خاطرات دوران بچگی، شیطنتای دوران بچگی. آره کسی که غرض نداره کسی نه تو دوران بچگی همه رو شیطنتن که این کارا رو میکنن. آره اصلا خب کسی کینه ای نداره. بچه پر انرژی، بچه پسر پر انرژی. این بچه رو فکر کن توی مدرسه شما اینو اومدی اینجوری حبسش کردی، راهی نداره بره. ساکت باش، تکون نخور، فلان نکن اینا. خب بالاخره باید این انرژی بچه تخلیه بشه دیگه. آره. واقعا عجیبه. آقا هم مدرسه برگشتنی شما چیز بود؟ سر راه مدرسه‌تون آتاری بود؟ وای آره اصلا کلا هر چیزی از سر راه مدرسه تا خونه وجود داشت جذاب بود. آره چون چیزی بود که تو باعث میشد دیرتر برسی خونه و بیشتر تفریح بکنی. آره این کلوپای بازی بود. آفرین. اون زمان اصلا گیم نت وجود نداشت. نه آتاری بودش. یه کلوپایی بود که فقط هم پلی استیشن 1 و سگا و نینتندو، سگا و پیشرفته ترینش هم پلی استیشن 1 بود. زمان ما این آتاری هم بود. وای این جویستیک خلبانی. آره خلبانی. وای خیلی عجیب. بعد یه بوی خاصی میداد این مغازه. بوی ترکیبی از عرق و آفرین دستگاهی الکترونیکی. بوی آی سی و عرق. خیلی عجیب. شیشه دودی، عکس چسبیده، عکس نمیدونم سونیک فلان. هر چی پول تو جیبی جمع می‌کردیم اینجا خرج می‌کردیم. آره. همه رو اما در آوردن. خیلی حال میداد. آره دوران عجیب. بعد میدونی یه هیجانی بود همراه با استرس. میدونی به خاطر همین خوش میگذشت. ما حالا سر راه بعد از این آتاری، قول اول آتاری بود. اگه اینا سالم رد می‌کردی، قول دوم رد می‌شدی که این ور خیابون یه مغازه چیز بود، پخش کننده بستنی قیفی بود. خودش گاوداری داشت. یارو می اومد از این مغازه عینایی بود که بستنی قیفی درست میکرد. بستنی قدیمی قیفی ها یادته یه شکلی بودش، یه خورده فریز شده بود. یعنی شبیه بستنی قیفی های دستگاهی نبود. نه یه جور دیگه بودش، خیلی خوشمزه بود. اصلا نیستش. بعد این مغازه بود. از این مغازه هم اگه سالم عبور میکردی یه روزی به خونه میرسیدی تازه به دیوونه محل که سر کوچه واسطاده بود. داشتی؟ بچه ها همه میترسیدن از آره. فرار میکردن، دنبال میکرد بچه ها رو. اصلا یه مثلا چیز بود خیلی کم بود. یه هر از گاهی مثلا آدم از اینا میدید که مثلا حالا یه بچه‌ای هستش یه ذره مشکل چیز داره،
آره دیگه اون زمانم تازه جنگ تموم شده بود. آره جنگ ایران عراق بودش، بعد تموم شده بوده، این بنده خدا موجی شده بود، یعنی کسی سرویس نمیداد بهش که توی موج انفجار قرار میگیرن این آدما، بعد از نظر روحی روانی به مشکل میخورن، از نظر عصبی به مشکل میخورن. به این آدما میگن موجی. در قدیم میگفتن اینجوری، الان دیگه نیستش دیگه. از اونم رد میشدی میرسیده به خونه، بعد تازه شروع میشد که چرا دیر اومدی. نه چرا دیر اومدی که هیچی، بشین درستو بخون. درست هم که نمیخوندی کیفو پرت میکردی تو خونه و شروع میکردی یا میرفتی فوتبال بازی میکردی یا میشستی کارتون نگاه میکردی. وای انیمیشن ها. شما هم صبحی بعد از ظهری بودین؟ من همیشه صبحی بودم. چطور؟ نمیدونم. ما یه هفته صبحی بودیم یه هفته بعد از ظهری بودیم، به خاطر اینکه حجم ساختمان‌های مدارس کم بود و تعداد بچه‌ها زیاد بود، یعنی با دو شیفته همه میرفتن. ما یه هفته صبحی بودیم یه هفته بعد از ظهری. همیشه این تایم‌های حساس میخورد به کارتون، مخصوصا این کارتون فوتبالیستا. نه من همیشه صبحی بودم. مدرسه ما همیشه من صبحی افتاده بودم. نه من اون روزایی که اون هفته‌هایی که بعد از ظهری بودم، یعنی واقعا احساس می‌کردم بچه بودم، هیچ چیزی اصلا نمی‌فهمیدم از دنیا و زندگی، ولی کلا انرژی مثبتی نداشتم، چون فکر کن صبح بیدار میشی یه استرسی وجود داره، چون باید یه تکالیف رو انجام بدی که ظهر بری، بعد از اون برم وقتی میری مدرسه و برمیگردی دیگه اصلا روز تموم شد، اصلا نمی‌فهمیدم داشتم چیکار می‌کردم. نه دیگه بعد از ظهری واقعا ستم بودش، بچه‌ها همه روزشون رو از دست میدادن. ولی من خدا رو شکر آخرای زمستون، آره تقریبا نه اوایل یا وسطای زمستون وقتی مدرسه دیگه تعطیل میشد اصلا شب بود، کلا غروب سنگین، تازه باید میمدی خونه، کلی تکلیف، اصلا تمام عالم رو سرت میریخت واقعا. ولی دوران جالبی بود، هنوز خاطراتش البته خیلی زیاده، حالا باز خاطراتش زیاده. بچه‌ها برامون بنویسید حتما، شما هم شاید خاطرات خیلی قشنگ و شیرینی دارید. به احتمال خیلی زیاد ما تجربیات مشابه خیلی‌ها دارن با ما و یکی از علاقیات دیگه هم اینه که واقعا بچه‌ها اینو بنویسن اگه خاطرات مشابه با ما دارن. هر کاری دوست دارید انجام بدید دوستان عزیز. بچه‌ها یادتون نره کانال سابسکرایب بکنین، لطفاً اون زنگوله رو هم بزنین، لایک هم یادتون نره. خیلی مرسی که ویدیو رو نگاه کردین. ما بازم از این ویدیو خواهیم داشت و اینکه چیزی اگه هست؟ نه دیگه همین، میخواستم تشکر کنم. مرسی که وقت گذاشتید بچه‌ها. تا برنامه بعدی، خدا نگهدار. آخر هفته خوبی داشته باشید. خداحافظ. خب چیکار کنیم؟ تو قرار بود به ما یه همبرگر بدی. بریم همبرگر هم میدم. نه امروز دیگه فکر نکنم. چرا؟ جواب بده چون ساعت گذشته، ولی فکر کنم هفته بعد خفتت کنم. من مشکلی ندارم، هر موقع بگی من همبرگر هستم. بریم پس هفته بعد. بسم.